سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه. به لایف ترید هاب خیلی خوش اومدین. امروز 18 فوریه 2026 هست، روز چهارشنبه، و ما طبق معمول اومدیم که لایف تریدمون رو به اشتراک بذاریم، ببینیم که امروز چجوری میتونیم که تریدمون رو انجام بدیم. اما قبل از هر چیز میخوام تسلیت بگم. 40مین روز اتفاقات دی ماه رو به همه هموطنان عزیزم، علل خصوص خانواده داغ دیده عزیزانی که جانهاشون رو از دست دادن، و فقط میتونم که آرزوی سلامتی و صبر بکنم برای این عزیزان و امیدوارم که هر چی که به صلاحمون باشه همون اتفاق برامون بیفته. خب میریم سراغ کارمون، ببینیم که امروز بازار چجوری حرکت کرده، اخبار رو چک بکنیم ببینیم که چه اخباری داریم و اینکه یه بررسی بکنیم و بریم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب همونجور که میبینید دیروز تا نزدیکی این افیجی روزانه دوباره اومد و اما ریخت. فعلا تو این ناحیه میبینید که قدرت صعود نداشته، به اون صورت خیلی ضعیف داره عمل میکنه. درسته حالا کندلای صعودی هستن، اما اونجور که باید قدرتشو نداشته که بخواد این کندل رو بپوشونه. حضورتون عرض شود که اما امروز قشنگ کاملا رسید به افیجی روزانه ما و دقیقا تو 50% دوباره ریجکت شد و احتمال داره که امروز بخواد نزول بکنه و این نقدینگی ها رو بگیره، چون نقدینگی این بالا کامل برداشته شده فعلا، تا ببینیم که امروز میخواد چجوری حرکت بکنه. در حال حاضر تو روزانمون من احساس میکنم که بیشتر بخواد بریزه و ما همچنان احتمال صعودمون هم هست. توی تایم 4 ساعته بله ببینید چقدر زیبا امروز رسیده به افیجی تایم 4 ساعتمون و ریجکت شده. خیلی قشنگ یه نوکی بهش زده و برگشت خورده پایین، یعنی به نقدینگی سعودیش رسیده. حالا بستگی داره ببینیم که قیمت چجوری میخواد حرکت بکنه. الان نقدینگی این زیر داریم، حتی این کفای نسبتا مساوی هم هستش که بخواد قیمت بهش برسه، اما این زیر دیگه کاملا نقدینگی هست دیگه، یعنی میتونه قشنگ قیمت رو پرتاب کنه به سمت بالا. ولی خب حالا اون معلوم نمیکنه که کی میخواد انجام بشه. ما فعلا توی این رنج هستیم که رسید دقیقاً توی این لگمون رسید به 50%، بالای 50% که همین افیجی 4 ساعتمون بود و حالا ببینیم که میخواد چیکار بکنه. بریم تا این 1 ساعتی که خیلی واسمون مهمه. خب ببینید این رنجی که من مشخص کردم که سقف و کفش رو اومد هانتش کرد. هانت شدن این رنج همپوشانی داشت با چی؟ با افیجی تایم 4 ساعته، پس میتونه خیلی معتبر باشه و 3 تا کندل پرقدرت نزولی زده. خب خدمتتون عرض شود که اینجا یه افیجی ساخت که نتونست اصلا نگهش داره قیمت رو و قیمت شکوندش اومد پایین. این بر چی داریم؟ الان 2 تا افیجی کوچیک داریم که من هر دوتاشو مشخص کردم در قالب یک افیجی که 50% هم این گره هست. خیلی مهم میتونه باشه این، اگر بخواد نزولی بکنه احتمال داره که بخواد بیاد اینجا و از اینجا بخواد نزول بکنه. در هر صورت الان این رنج رو زده، یعنی یه مقدار عمقش رو زیاد کرده دیگه و احتمال این هستش که بخواد حمله کنه به کف رنج، چون کف رنج نقدینگی داره، احتمالش خیلی زیاده. باید دید که تو تایم باز شدن بازار چجوری عمل میکنه. حدوداً 9 دقیقه دیگه بازار باز میشه. تایم 15 دقیقه رو بررسی بکنیم. بله میبینید که نشونه های نزول رو داریم توش. حالا احتمال هم داره که سرعتی بیاد، مثل دیروز که سریع اومد نقدینگی رو برداشت و ریخت، سرعتی بیاد نقدینگی پایین رو برداره و صعود کنه به سمت بالا. میتونه هم بیاد کف رنج رو ببینه، این نقدینگی های این پایین رو برداره. در هر صورت باید دید که قیمت میخواد چیکار بکنه. میریم تایم اصلی خودمون. اول از همه بررسی بکنیم معامله دیروز رو که خیلی زیبا بود، که با باز شدن بازار قیمت خیلی سریع حرکت کرد. من آنن وارد شدم با شکست این سقف و در عرض
1 دقیقه و 10 ثانیه که من 1 دقیقه پر منتظر موندم که 1 دقیقه پر بشه تا بتونم معامله رو ببندم. در عرض 1 دقیقه و 10 ثانیه دیگه تا تیپی نزدیک 3 رسید که من دیگه ریسک نکردم و سریع بستم. ببینید چقدر قشنگ به همون تیپی 3 من عکس العمل نشون داد ریخت. یعنی اگر من این معامله رو نمی‌بستم قشنگ دچار چالش میشد و میتونست که سودی که بهم داده بود رو ازم بگیره. پس خیلی مهمه که طمع نکنیم، خیلی مهمه. و خیلی معامله شیکی شد دیگه. حالا میذارم اگه کسایی که ندیدن میتونن دوباره ببینن، لینکش رو این بالا میذارم. فعلا بررسی همون رو انجام دادیم. ببینید من یه سناریویی که فکر میکنم بتونه انجام بده، ببینید اینجا یه FVG که دست نخورده است، همینطور اوردر بلاک داره. من فکر میکنم اگه بخواد بیاد سریع بیاد اینجا به این FVG عکس العمل نشون بده بره پایین. این یه سناریو میتونه باشه. سناریوی بعدی میتونه چی باشه؟ میتونه این باشه که تو باز شدن بازار سریع عمل کنه، سرعتی بیاد پایین، این نقدینگی رو برداره و بره بالا، بعد این نقدینگی برداره. حالا دیگه اینجا عکس العملی که میتونه نشون بده. این سناریوی دوم منه. یعنی این دوتا سناریو رو من دارم دیگه. ببینیم که چجوری میخواد عمل بکنه. حالا اینترنت ما یه ذره دچار چالش شد دوباره. چه تایمی هم اینترنت قطع شد. بله خدا رو شکر وصل شد. و اینکه میبینید که من سقف و کف روزمون رو مشخص کردم و قیمت سقف روز دیروزم زده. حالا در مجموع نقاط مهم مشخصه تا ببینیم که چه عکس العملی میخواد نشون بده. من فعلا استاپ میکنم ویدیو رو تا طولانی نشه. موقع باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب خدمتتون عرض شود که 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. ببینیم که چجوری میخواد عکس العمل نشون بده. ما سناریویی که مد نظرمون هست رو حالا داریم. فعلا به این FVG احترام گذاشته. ببینیم که حمله میکنه به این FVG یا نه. محل 10 ثانیه محل بازار باز شد. فعلا حالا این نوسانی داره. ببینیم که چی کار میخواد بکنه. خیلی سریع. خب ما فعلا وارد نمیشیم چون این نقدینگی رو برداره احتمال صعود داره. خب کف روز رو برداشت خیلی سریع. من وارد یه معامله خرید شدم. حالا امیدوارم که 1 دقیقه به ما امان بدهد یا اصلا سرعت این معامله یه جوری باشه که ما بتونیم حداقل مدیریتش بکنیم. حالا توکل به خدا ببینیم که چجوری پیش میره دیگه. یک دقیقه‌مون رو حواسمون باشه. 31.8. خب فعلا مونده تا 1 دقیقه. یهو نیاد پایین. بچه من ریسفیری میکنم به خاطر اینکه خیلی نوسان بالاه. 31.8. 10 ثانیه اگه به من امان بدهد من معامله‌ام رو میبندم و بستم. طمع نکردیم. توی تیپی 2 کامل معامله‌ام رو بستیم خدا رو شکر. و خیلی اینجا نوسان داره دیگه. میبینین اینجا همه به جاییه که احتمال داره که دوباره نزولم بکنه. میتونم پرقدرت بره بالا. حالا که داره میره بالا فعلا ما امروز رو هم حالا چیزی که میخواستیم رو گرفتیم دیگه. طمع نکردیم. فیکس روی تیپی 2 حالا یه ذره پایین تره ولی اوکیه. هنوز داره همونجا بازی میکنه. ما ریسک نکردیم و معامله خیلی قشنگی شد. بله این هم از معامله امروزمون. معامله خیلی سریع بود. روی نقطه خوبی وارد شدیم. نقدینگی کف رو برداشت و ما سریع وارد شدیم. هنوز داره رو همون تیپی 2 بازی میکنه. یعنی 1 دقیقه حساس ما هم رد شد و ما دیگه روی تیپی 2 بستیم معامله رو.
و خدا رو شکر سود امروزمون هم گرفتیم. فعلا در حال حاضر ما با همون 1% که سود روزانمون هست اکتفا میکنیم تا برسیم به یه حد نصابی که مبلغ حسابمون یه ذره رشد کرده باشه، جاش مطمئن باشه، تا بتونیم ریسکمون رو یه مقدار ببریم بالاتر تا سریعتر بتونیم که حساب رو رشد بدیم. خیلی باید حساب شده رفت جلو دیگه. حساب پراپ هست و قانونهای خاصی داره و دیگه باید خیلی حساب شده انجام بدیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا یه لایو ترید دیگه و فردا شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.